اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ماهی خدا و ماهی رحمت، ماهی که لطف پروردگار عالم شامل انسانهای موشنه که ای ماه را به عنوان یک ماهی فرصت، یک ماهی اپورچونیتی ایره خیال کنن و طرف از این ماه توجه بیده. بسیار بزرگ ماه، علما، بزرگا، اولیاء الله و مخصوصاً ائمه اطهار و خود رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و از تمام قدر خود پروردگار عالم ماه مبارک رمضان را یک به عنوان یک نعمت بزرگ برای بشریت، برای انسانها معین کرده که در این ماه ما بتونی به طرف خداوند متعال سفر کنیم. و همینجا بگم معنای انا لله و انا الیه راجعون را ما میتونی در امزی ماه درک کنی. لیکن عزیزان من، ما در زی ماه که بهترین عمل است که طرفش زیاد توجه بدیم و مطابق روایات و مطابق فرمان رسول گرامی اسلام اویه که ما شما از گناه کسته دوری کنیم. دکاندارها باید گران فروشی را باید ترک کنه. حق مردم را اگر انسانها خورده از پیش در این ماه کوشش کنه که حق مردم را دوباره اونا را ادا کنه و افرادها را که غیبت چی کده از اونا معافی بخواه، افرادها را که توهین کده از اونا معذرت کنه، افرادها را که نیش زبان زده از اونا معافی بخواه. خلاصه یک ماهی هسته که ما میتونی از این ماه بھرپور استفاده کنیم، خصوصا در شبهای قدر. و ما امیدوار هستم که در هر امامباره، در هر هیئتی، در هر سنتری، چی در استرالیا باشه، چی در کویتا باشه، چی در یورپ باشه، فرصت بسیار مهم هست که یعنی خود را یک فرصت پیدا کنین و در مجالس ها، در قرآن خوانی کی موشه، تلاوت قرآن کی موشه، در تقاریر علما شرکت کنین، بھرپور طور پر استفاده کنین و رابطه خود را در این ماه بیشتر سے بیشتر که خداوند متعال زیاد کنین. و حالات دنیا واقعا او طرح است که ما شما باید آمادگی داشته باشیم برای از دنیا. و ساعت امیرم بگم که در از این ماه ما کوشش کنیم که آقای خو، که مولای خو، که امام زمان که واقعا یک بسیار بهترین وسیله هست که از طریق از این وسیله ما میتونی به خدا برسی و رسیدن به خدا از طریق وسیله امام زمان همیه که ما در کارهای خیر پیش باشی، در کارهای خوب که ما پیش باشی، در کارهای الهی ما پیش باشی. و امیر داخلی نکترم در خدمت شما بگم، کوشش کنین عزیزان من که فقرا را فراموش نکنین. اگر در همسایه شما یگو غریب است، یگو فقیر هست، اگر رشته دارای شما یگو فقیر است، یگو غریب است، روزه میگره، کوشش کنین که دازو افرادها هم حتما برسین. خانواده شهدا را فراموش نکنین. امی راهایی هسته که مود خدا مرسی. هدف زندگی انسان، هدف خلقت انسان امی است که ما از خدا هستیم و طرف خدا ما سفر کردنی هستیم. امیدوارم که پروردگار عالم ما شما توفیق بده از گناه خود در این ماه دور بیلیم و سفر خود را طرف خداوند متعال تیز کنیم. دعاهایی که میجی بگم در خدمت شما آخری یک جمله دیگم دیادیم، اما دعاهای بسیار مهمی در ماه مبارک رمضان دمنی مفاتیح الجنان هست. هر روز که دعا دمنی سوشال میدیا داده میشه، یعنی اول روز ماه مبارک چی دعا داره، دویم، سیوم، چهارم، حتما اونها را بخوانیم. و یک بسیار یک نعمتی بسیار بزرگ یا توفیق اجباری در این ماه ایرم ملاو میشه که ما شما همی که سحری بال شدیم، کم زود بال شدیم، سحری کنیم و بس قبل از اذان خود کم زود فارغ کده، دندان مندان ششته وضو کنیم، بری نماز شب که است بخوانیم. 11 رکعت است. بسیاری از افرادها خبر است نماز شب را او را کوشش کنه بخوانه. 30 روز نماز شب را که انسان بخوانه، یعنی 30 شب، از او بعد 10 شب دیگه هم که کوشش کنه انسان عادت پیدا مونه و در نماز شب و خداوند متعال توفیق میده بسیاری از چیزها نصیب میشه به طریق نماز شب. پروردگار عالم شما را حفظ کنه و در حفظ و امان خو بیله و دعاگو هستم که شما
ایما را भरपूर استفاده مونین در مجالس ها، در شبهای قدر ما برای شما دعا مونم، شما هم برای دعا کنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.